چون کار فهم دو تا بچه داره و میخواد که میخواسته سخاب بکنه خونه رو، تو ذهنش بود که اگه بشه سخاب بشه، یعنی بیایم این فضا رو بکنیمش آشپزخونه سابقه غیر اوپن رو تبدیل کنیم متخاب، این برا بکنیم آشپزخونه. اما بچه ها حالا توی طراحی رندرهایی که گرفتن تحویلمون دادن، خیلی آشپزخونه اینجا زشت داره در میاد. چرا؟ چون اول که کابینت میخواد بخوره دو طرف، خب از این پنجره گرفته میشه، خیلی کوچیک میشه. اون فضای حال پذیرمون هم خیلی کوچیک میشه، از اون حالت مربع شکلش هم در میاد و جای دیوار تکیه دادن، مبل گذاشتن، دیوار تکیه گاه برای تیوی رو این چند تا چیزی نداره. دیگه عملا جای نمونه واسه چی بخواد اینجا مبلمانو بچینه. همش بعد تو هم میگم اینجوری راحت بشه. برای همین من اینو بهتون میکنم به کارفرما که بهش میگم که آقا اصلا بی خیال این داستان طرح آشپزخونه اینجا بشه. آشپزخونه رو همونجا بذارین باشه. کف این اتاق که موکت بوده جمع کردین، کف اینجا پارکت بوده، درسته؟ این هم پروژه بود که پارکتش کنده نمیشد. این معلوم نیست چیکار کرده بودن قبلا، خیلی قدیمی بوده. آره ولی در نمی اومد یه خواسته، این خیلی با ملات کار کرده و چسبیده بود اینجا. خود کف تراز انداخته بودید با لیزر، مثل اینکه اختلاف سطح داشته، درسته؟ یعنی وقتی حرکت میکردیم اینجا یه مقدار زیر پا احساس میکردیم بالا پایین بودن رو. من احساس کنم شیب داره قشنگ واقع به این سمت، درسته؟ دیگه چه چالشی داریم اینجا؟ از اینجا یه آب بگیر اینجا داخل ببینیم فاضلا رو چطور اوزاش. اینا چودنی همش، درسته؟ بله این چودنیه. خب این یعنی که سیستم فاضلاب اینجا مرخص است. عمر ساختمان هم 40 سالی هست. همه شدنی کار کردن، اینجا جرم گرفته پوسیده. فاضلاب اگه شما فاضلاب باشه نگاه کنید می‌بینید چقدر پوسیده دیگه، کاملا زنگ زدگی هست. فاضلابش هم باید عوض بکنیم دیگه. الان 40 سانت می‌خواد. این الان خیلی کوچیکه. یه دونه سنگ تورت افتاد وسط، اصلا روشی جا نشده. ببین این در رو باید بکشیم بیام جلو با این یکیش کنه. وقتی بیاد جلوتر روشویی هم به تپ میاد جلوتر. یا باید سرویس بزرگتر انتخاب کنه یا وان رو. دو تاش که با هم دیگه نمیشه، چون دیوار باید بره اون بر، یا وان جا میشه یا سرویس بزرگتر میشه. اینو باید خودش انتخاب. اگه بخوام اندازه زیادی بخوام یا آره دیگه مثلا بخوام اینو واقعا بزرگ کنم، خب اگه نخوام تو همین اوردر بخوام کار بکنیم، خیلی جابجا نکنیم، وانش هم جا میشه، این میتونه 17 18 سانت بیاد این برتر. این چارچوب رو هم مثلا 10 سانت از چی بگیریم، از در بگیریم، یکم در کوچیک‌تر، در کوچیک‌تر بگیریم، 40 سانت بشه شویی. فقط مشخصه این شکلی دوست دارم، من خونه نشم 40 سانت، 30 سانت 40 سانت عمرم. هیچ چیزی نداره دیگه. حالا کار ما فقط رنگ پنجره ها رو نگه داریم. خدا رو شکر نورمال اینشان اگه سازنده اون موقع سالم کار کرده باشه قاعدتا نبادن اون مشکلی که باشه دیگه میشه این بیرون دیگه کنه رو میشه قشن نورمش کرده. صدای بچه ها میاد. امروز روز دهم اینجاست، 10 روز کار کردیم، گچکاری باید داشته باشیم، باید آماده عایق کردن سرویس حموم باشیم. چالش های تاسیساتیمون به نظر میرسه حل شده، سقف کاذب بخورده باشه، کابینت برداشت شده رفته تولید بشه، بریم ببینیم چی میشه. چالش های برقی هم داشتیم اینجا، یه مشکلی که داشتیم همونجوری که این بالام تخریب کردیم معلومه، سیستم فاضلاب وزاش خیلی بیریخت بود. ما اومدیم گفتیم فقط خود اتصال شتورگلی فاضلاب رو بخوایم عوض بکنیم. اتفاقی که افتاد این بود که تو مسیرش دیدیم که خود اون مسیر لوله هم تا به رایزر پوسیده، یعنی کاملا سوراخ سوراخه، حتی نشیر داده طبقه پایینی. اما طبقه پایینی اجازه نمیداد که بخوایم یه جوری از طبقه پایین سقفشون رو باز بکنیم عوض بکنیم. سخت‌ترین کاری که ما تو این پروژه کردیم که تو سرویس حموماش و آشپزخونه‌ش این بود که از بالا کل خط فاضلاب رو عوض کردیم تا رایزه. برای این کار مجبور بودیم خود سقف رو دقیقا تو مسیر لوله از بالا نگاه میکردیم، اون چیزی که پایین بود، برای اینکه نخواهیم حالا بتونه سازه رو تخریب بکنیم، میمدیم مسیر لوله رو شیار میزدیم، کل این مسیر رو که آزاد شد از بالا حالا میمدیم لوله کشی میکردیم. خیلی کار سختی بود، خیلی زیاد، ولی بالاخره ما موفقیت به اتمام رسید، تموم شد. الان دیگه رسیده به محله‌ای که عایق کاری کنیم. گفتم کار خیلی سختی داشتیم که پایین پازلاب رو عوض بکنیم که کردیم و تموم شد. الان بالا سر سقف رو تخریب کردیم، طبقه بالا رو ببینید، یعنی یه دونه لوله سالم تو سقفش بود.
بنده خدا. حالا ما سقف اینجا رو کاذب با کناف میزنیم که اگه فردا روزی واسه این بنده خدا خاص اتفاقی بیفته خیلی درگیر تخریب نباشه دیگه، یعنی نیاز نباشه کار خاصی بنایی عجیبی انجام بده، با کناف میشه راحت دیگه شیار زد و درستش کرد. دیدین توی این خونه ها که همیشه کنار چارچوب پنسوی اون پایین اون پایینای بیرون اینجاها دیدید همیشه خیلی جاها میبینید که تبله میکنه، گچ مرطوب میشه، رطوبت میاد بیرون. اون علتش اینه که این چارچوب فنسوی نقطه ضعفش اینه که وقتی که عایق میرسه بهشت، این درز عایق و چارچوب فنسوی با هم دیگه خوب بند نمیشن. برای حل این کار ما این کارو میکنیم. اگه اینجا بتونید زوم بکنید، موقعی که میخوایم سیمان کاری کنیم قبل از عایق، اینو میفرستیم پشت چارچوب، یعنی یه جا میذاریم که وقتی عایق کار اومد عایق کرد روی این نیاد، بره زیرش. فایدهش چیه؟ فایدهش اینه که وقتی سرامیک کار میخواد کارشو انجام بده دیگه نمیبره عایق رو، چون اومده روی چارچوب فرانسوی، عایق رفته اون پشت داره کارشو میکنه، دیگه نیازی نیستش که وقت بخواد قطعش بکنه که بعدها آب به خاطر خاصیت مونگیش از این فلج فلج بخواد عبور بکنه بره پشت و در بیاد. این خیلی نکته ظریفیه و هیچ هزینه هم نداره، ولی وقتی انجامش ندیم مرور زمان آب میاد بیرون. سقف حمام و سرویسشون دارم میذارم، دیگه سرویس تقریبا تموم شده، فقط تیپ و بتونه میشه، فقط بحث روشنایی این پیرامون دور اینا نور مخفی در واقع نور خیلی غیر مستقیمی به سمت دیوار میتابه، بعد هالوژه میخوره وسط، برای اینجا واسه دو تا دونه کافیه. یادته که اینجا چجوری بود دیگه، 4-5 سانت راحت اختلاف سد داشتیم، ما هم کفش رو جمع نکردیم ولی گفتیم که درستش میکنیم. اینو دونه کجا چند جا نقطه بزنیم، همینجوری هم بزنیم. 112.5 113 کمتره 113 آخه خودش هم بزنیم 113.3 میل. اختلاف 4 سانتی ما شد کمتر از 1 سانتی متر. مشکلی که همیشه هست اینه که این سرامیک ها وقتی خط تولید میان بیرون خودشون یه مقدار تاب دارن. خب اون چیزی که دیگه توی سرامیک دیگه اون کارخونه است. ما میتونیم چجوری تشخیص بدیم که مشکل از کار ما یا کار کسی دیگه است؟ از چهار گوشه. ببین این چهار اینجا الان صد صاف صافه، این گوشه هم صاف صافه، ولی این وسط رو که نگاه میکنی اینجا باز هم سطح کاملا صافه، ولی اینجا رو که نگاه میکنی پله داره. این یعنی که اصلا معلوم از سایه مشخصه، میبینی اینجا سایه وجود نداره، این وسط سایه شده، دوباره اینجا سایه وجود نداره، یعنی خود این سرامیک نسبت به این یه تابی داشته در حد 1 میلیمتر ها، ولی وقتی نور رو انقدر متمرکز میذاری سایه میندازه. سلام علیکم. سیوم کاریه، یک ماه گذشته از پروژه و دیگه میخوان فردا پس فردا اسب پیشی کنن. یه سری خورده کاریامون دو دن جمع میکنیم، ان شاء الله تا فردا همه چی تموم شده باشه. اینجا تو این پروژه ما به غیر از پنجره ها هیچی رو نگه نداشتیم، یعنی همه چیز تغییر کرده، به علاوه اینکه زیر ساخت هم تو تیمای قبلی گرفتیم دیگه، لوله کشی ها هم به کل حتی فاضلاب رو تعویض کردیم. خونه عملا نوه، یعنی خونه دیگه الان با خونه نوساز واقعا فرق نمی کنه، فقط میگم پنجره ها دست نزدیم و با سنقه کارفرما یکی یکی متریال رو خرید کردیم و آورد اینجا نصب کردیم. کابینت ها ورق AGTه، به خاطر بحث پنجرمون ترجیح دادیم که تو طراحی دو پله کار نکنیم که الان خیلی حالا ترند هم هست و اینها، ساده کار کردیم که امور روی جلوی پنجره ها نیاد. اینجا یادتون باشه یه اتاق بسته بود، دیوار داشت، آشپزخونه اصلا اوپن نبود، همه چی اینجا ریخته شده بود، خب برداشته شد. اینجا یه رایزر فاضلاب بود، نمیتونستیم عقب تر بریم، مال طبقات بالا بود و این فضا اینجا موند، ازش استفاده کردیم که کابینت و اکسسوری ها رو اینجا اجرا کردیم. ترکیب رنگ، شیرالات، سینک اینا که خب همه با توجه به سلیقه کارفرما انتخاب شده. کف اینجا داستان زیاد داشت، تو فیلم گرفتیم، یادتون باشه 5 سانت اختلاف تراز داشت، اختلاف تراز رو بدون اینکه بخوایم سقف سنگین بکنیم جبران کردیم. آقا مهارت استاد کار بوده بیشتر، ما دیگه پوکه و اینا سفارش ندادیم بخوایم با ملات بیاریمش بالا. برای بحث سرمایش گرمایشش تغییر کرد با توجه به سرانه این که تو این فضا داشتن و اینکه بچه کوچیک داره کارفرما، 20 پره هر کدوم از
شوپاژان انتخاب کردیم که بتونه این فضا رو به طور کامل گرم کنه، ضمن اینکه چون پنجره ها تعویض نشده یه مقدار پرت حرارتی هم ما از طریق پنجره ها خواهیم داشت، واسه همین مسئله اسپینال یه مقدار بزرگتر گرفتیم. درا هم یه چیزی وسطش بود، درا همشون متریالشون MDF، این دری که ما خودمون پیشنهاد میکنیم، دری که مقرون به صرفه باشه، هم اکونومی باشه، همین که عمل کردش هم مناسب باشه، ظاهر شکلی هم داشته باشه، میشن درای MDF روکش PVC. ویژگیش اینه که توی این متریال امکان این که پشتشو بخوایم بکنیم ABS وجود داره، پشتشو بخوایم ضد آب بکنیم وجود داره. خود این PVC که روش به طور وکیوم روش وکیوم میشه، خودش درصد خوبی ضد آبه، خب ولی ندیدیش رنگ بخوایم بگیریم جلوش، ولی برای اینکه فضای داخل دیگه کاملا ضد آب باشه، تشریف بیا تو، برای اینکه فضای داخل بخواد کاملا ضد آب باشه، این روکش ABS ABS میکنیم در رو، که دیگه به طور مستقیم هم که آب بهش بخوره به این راحتی ها دفرمه نمیشه. این در واقع بهترین متریاله واسه کار کردن. دیگه از این بخوام یه مقدار بهتر بشیم، میریم سمت درای چوب و حالا باز ضخامت‌های بیشتر، اینا که خیلی هزینه‌اش میره بالاتر. ارزان‌تر از این مثلا میگم 500 هزار تومان از این ارزان‌تر میشه در HDF، اما عملکرد این کجا و آن کجا؟ این 10 سال در حداقل، اون مثلا 3 سال هم شاید در نباشه، آب بریزه روش همون موقع باد بکنه، تفاوتش خیلی مهمه. این پیشنهاد ما سمش. قرنیزه هم که اینجا انتخاب شده، قرنیزه های MDF، ما قرنیزه قبلی رو کندیم. یه کاری که خیلی ترند همه انجام میدن که زحمت نکشن، اینه که میان قرنیزه قبلی رو که غالبا سنگیه دیگه، ساختمون ها قدیمی هم، میان قرنیزه قبلی رو نگه میدارن، بعد روش میان میچسبونن. خب این باعث میشه این بیاد جلوتر، یه ظاهر زمخت و زشتی میگیره. الان کاری که ما میکنیم همیشه تو هم پروژه اینه که میکنیم آقا گچ 2 سانتی گچ میکنیم، دوباره گچ کاری میکنیم، هزینه خاصی هم نداره، میخوام مثلا یه روز دو روز گچ کاری کار بکنه، تخریب بشن که کلش رو یه کارگر میکنه. یعنی مثلا با 3 روز نفر روز دستمزد دادن به راحتی میشه کل اینجا رو گچش کرد دوباره مثل روز اول. بعد روی همون قرنیزه کار بکنیم. یه نکته دیگه که وجود داره اینه که نکته فنیش بحث گوشه هاست. این ظرافت کار ایناست که ما بیایم قسمت هایی رو که میخواد گوشه داشته باشه، به جای اینکه به هم دیگه برسونیم 90 درجه، بیایم اینجوری حالت فارسی بود یه پخش 45 درجه بزنیم. اون گوشه رو میتونید بگیرید. آره، ما طراحی داخلیمون همین بود، چند تا از متریال فقط فرق میکرد. دو تا کار دکوراتیو داشتیم. اینجا قرار بود مثلا لوور چوبی کار بشه، ترموبود کار بشه، واسش آینه بخوره، فضا بزرگتر نشون بده. اون قرار بود واسه فضا دیگه داشته باشیم. واسه اینجا سر این بود که خب برآورد مالی کرده بودیم پروژه رو، و بنابراین شد که اول زیر ساخت‌ها کارهای اساسی انجام بشه، حالا بعد اگه بودجه تامین شده سمت کار فرما دوست داشتن بعد اون رو بهش اضافه می‌کنیم. یعنی تو طرح ما یک مقدار خامه نسبت به اون چیزی که طراحی داخلی شده بود، و حالا اونو ببینیم آینده اجراش می‌کنیم یا نه. الان می‌تونیم بگیم که تمام عناصر نازک‌کاری به غیر از پنجره‌ها تعویض شد، به علاوه سیستم تأسیساتی هم که نازک‌کاری حساب نمیاد، ولی اونم کلا از نو شد، گاز و آب و فاضلاب و مصرفی دیگه کاری نداریم. این دیگه خودش اتوماتیک دیگه تموم میشه، انجام میشه خود کاری هم، اساس کشی هم که هماهنگ کردیم، نظافت هم که فردا به طور کلیش انجام میشه. بریم تا وقتی که خود صابخونه بیاد اینجا وسیلهشو بچینه، شده بعد از اینکه وسیلهشو چید و همه چی نونوار شد، باز دوباره میایم برای فیلم برداری خدمتتون هستیم. این پروژه هم تموم شد، دیگه وسیله ها رو چیدن، بریم ببینیم که چجوری به پایان رسید. سلام سلام، خوبید؟ سلام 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 چکر، سلام سلام سلام، خوبید؟ اسمتون چیه شما؟ سنا. سنا؟ شما هم باید آقا محمد پارسا باشید، درسته؟ بله. خوبی؟ خب مبارک باشه، وسیله ها رو هم چیدین، خواهش میکنم، قربان شما. مبلا رو پس جاشو عوض کردی، اینا دادم اون بر اولش اومده چی دید، بعد اینا رو گذاشتید این بر. اون پشتش میشه کنسول، و چه پرده خوشگلی، مبارک باشه. ما میتونیم یه چرخی تو خونه بزنیم؟ Thank you.
این پروژه هم تموم شد. با ما باشید. پروژه بعدی.